سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. اگه دوست دارین آموزش درست کردن این کیک اسفنجی نارگیلی رو که بی نهایت خوشمزه و خوش‌عطر ببینیم با من همراه باشین. طرز تهیه این کیک خیلی راحت و بافت اسفنجی و نرم و لطیفی داره. مواد لازم: آرد 2 پیمانه یا 250 گرم، روغن 2/3 پیمانه، شکر 1 پیمانه یا 200 گرم، شیر 1 پیمانه سرخالی، پودر نارگیل 1 پیمانه سرخالی یا 70 گرم، تخم مرغ درشت 3 عدد یا 4 تا تخم مرغ کوچیک، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری و وانیل نوک قاشق چایخوری که اگه مثل من از وانیل شکری استفاده میکنید میتونید 1 قاشق چایخوری وانیل هم اضافه کنید. حواستون باشه که نیم ساعت یا 45 دقیقه قبل اینکه درست کردن کیک رو شروع کنین مواد رو بذارین خارج یخچال تا به دمای محیط برسن. خب برای شروع مثل اکثر کیک ها اول آرد و با بیکینگ پودر هم خوب مخلوط میکنم. این از 2 پیمانه آردمون و این هم از بیکینگ پودر. خب حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 2 یا 3 بار علک کنین تا بافت کیکتون پوکتر و بهتر شه. من آرد و بیکینگ پودرم رو علک کردم. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه تمیز 3 تا تخم مرغ رو میشکنیم. وانیل اضافه میکنیم. ترکیب عطر وانیل و نارگیل فوق‌العاده است. شکرم اضافه میکنم و با همزن دستی یا همزن برقی حدود 5-6 دقیقه میزنیم تا زمانی که مخلوطمون کرم رنگ و کشدار و هجی میشه. حواستون باشه که فرن با دمای 180 درجه سانتیگراد روشن کنین تا گرم شه. خب ببینیم مخلوط تخم مرغ و شکر به چه حالت در اومده. هم حجمش بیشتر شده و هم که کرم رنگ و کشدار شده. حالا بهش روغن رو اضافه میکنم. شیر رو اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه با همزن مخلوطش میکنم تا کاملا یک دست شه. خب من شیر و روغنم با موادم مخلوطشون کردم. حالا پودر نارگیل رو اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه با همزن میذارم تا کاملا مخلوط و یک دست شه. من نارگیلم با موادم خوب مخلوطش کردم. از این مرحله به بعد همزن رو میذارم کنار و مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو طی 2 یا 3 مرحله علک میکنم و به مایه کیکم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. آرد تا جایی با موادم مخلوط میکنم که یک دست شه و گوله گوله نمونه داخل مایه کیکم. خب در همین حد کافیه. دیگه بیشتر از این همش نمیزنم. من قالبم با حدوداً 1 قاشق چایخوری روغن چربش کردم و کاغذ روغنی انداختم. روی کاغذ روغنیم هم چربش نکردم. حالا از مایه کیکم میریزم داخل قالبم. حالا آروم چند بار میکوبمش به سطح میزم تا حبابای داخل مایه کیکم خارج شن و برای اینکه کیکم ظاهر بهتری داشته باشه روش پودر نارگیل میریزم. خوب روی کیک رو با پودر نارگیل بپوشونید. خب حالا میذارمش داخل فری که یه رو پیش با دمای 180 درجه سانتیگراد گذاشتم گرم شده تا به مدت 45 دقیقه یا حتی 1 ساعت بپزه که این زمان بستگی به فر و جنس قالبتون داره. حواستون باشه که قبل نیم ساعت یا 45 دقیقه در فر رو باز نکنین تا پف کیکتون نخوابه. خب کیک نارگیلی خوش‌عطر من بعد 45 دقیقه خوب پخته آماده است. ببینید چه ظاهر بی‌نظیری داره؟
اجازه بدین که کیکتون از داغی بیفته و بعد از قالب خارجش کنین. این کیک طعم و بافت بی‌نظیر و متفاوتی داره. پیشنهاد میکنم که اجازه بدین کیکتون کاملا خنک شه و بعد میلش کنین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.